سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم خوب و سلامت باشید. من آزاده هستم و دوست دارم درباره زبان فارسی در کارگاه تابستانی زبان‌های دانشگاه ایندیانا با شما صحبت کنم. به همه شما که دوست دارید زبان فارسی رو یاد بگیرید، توصیه می‌کنم حتما توی این کارگاه ثبت نام بکنید. در کلاس فارسی سال اول شما با الفبای زبان فارسی، دستور زبان فارسی، گفتگوهای روزانه و تا حدودی هم با کشور ایران و ایرانیان از نظر فرهنگ، جغرافیا، هنر، غذاها و خوراکیها آشنا میشید. در پایان این کلاس شما به سطح سوم مقدماتی میرسید و میتونید درباره خودتون، خانواده و دوستانتون، فعالیت‌های روزانه‌تون حرف بزنید. میتونید عکس‌ها، افراد و اشیاء رو توصیف بکنید. میتونید از فروشگاه خرید بکنید، برای خودتون غذا سفارش بدید، خونه اجاره بکنید و درباره عادت‌های بچگیتون صحبت بکنید. و همچنین میتونید چای ایرانی درست کنید و غذای ایرانی بپزید. در فارسی سال دوم شما نه تنها مطالب فارسی سال اول رو دوره می‌کنید، بلکه کلی مطلب جدید یاد می‌گیرید. علاوه بر دستور زبان پیشرفته فارسی و گفتگو درباره مسائل روزمره با ایرانیان گفتگو می‌کنید، به موسیقی ایرانی گوش می‌کنید، شعر شاعران فارسی زبان مشهور دنیا رو می‌خونید، تا حد زیادی با کشور ایران از نظر جغرافیا، فرهنگ، تاریخ، موسیقی، سازهای ایرانی، اقوام و اقلیت‌ها، غذاها و خوراکی‌ها، صنایع دستی، معماری ایران و همچنین ایرانیان موفق در سراسر دنیا آشنا میشید. در پایان فارسی سال دوم شما به سطح دوم متوسطه میرسید و میتونید به راحتی درباره زندگی روزمره خودتون، عادتهای رفتاری و اتفاقاتی که در گذشته براتون رخ داده یا در آینده رخ خواهد داد صحبت بکنید. اون هم با جزئیات کامل اونها رو شرح بدید. میتونید حتی اونها رو با همدیگه مقایسه بکنید. میتونید درباره موضوعات مورد علاقتون ارائه داشته باشید و همینطور گفتگوهای طولانی تری با ایرانیان فارسی زبان داشته باشید. امیدوارم همه شما عزیزانم رو در تابستان امسال در کلاس فارسی سال اول و یا دوم ببینم. به امید دیدار تک تک شما عزیزان، موفق باشید. خدا نگهدار.